نبردن. نوکر جد آبادتون بود، نوکر مصدق بود که بدون اجازه بی پی آب نمیخورد. بی ناموس بی شرف قشی، نوکر جد آبادتون بی ناموسا. ابرمرد بی بدیل تاریخ بشریت بود، ابرمرد تاریخ قرن 20 بود. جهان دیگر نمونه خدای بی بدیل تاریخ بشریت شاهنشاه آریامه رو نخواهد دید. هنوز که هنوز استیل لباس پوشیدنش، هنوز نگاه کردنش، جستش، راه رفتنش، هنوز که هنوز تو دنیا تک هیچ نمونه ای نداشتیم مثل این مرد. خوشپوش، با شخصیت، با کلاس، در برابر بانوان ببینید چقدر با شخصیت برخورد میکرد. خلبان، ورزشکار، 11 تا ورزش رو پرفکت وارد بود، ورزشکار بود، سالم بود، روزی 1 ساعت ورزش میکرد، مغزش مثل ساعت تیک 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 صدا میکرد. مغز اقتصادی بود، مغز نظامی بود، بی بدیل بود. تاریخ بشریت نمایش نخواهد دید